درخت رستنی هم یک آمد و رفتی داره. اکثریت نوهای محلی چون پیر شدن از بین رفتن، یعنی نیست شدن. و سال 87 باغ بوتانیکی بنیاد کردیم که امروز در این باغ بوتانیکی فرهنگی 54 نوع سیب های محلی، 34 نوع مرود، توناک، 22 نوع زردالو و نوهای زیادی گیلاس و بادام و انگور و چهارمغز و نوهای زیادی را در اینجا برقرار کردیم. درخت سیبی که در زیر آن ما نشستیم 14 نمودی سیب پیوند شده است. به خاطر چیست؟ یکم اینکه اکثریت مردم، مخصوصا مردم شهرنشین، زمین نزدیکی خیلی خرد دارن، میتونن که اگر گنجایش زمین آنها گنجایش 2 نهال سیب داشته باشه، میتونن که در یک نهال یک چند نوها را پیوند کرده باشه. دیگر اینکه امروز یکی از مشکلات های ساحه باغپروری بارآوری باغیات است، یعنی بارآوری درختان است. باغ یک سال حاصل میتید، یک سال دیگر حاصل نمیتید. با این اصول در یک درخت پیوند کردن یک چند، ما توانستیم که همین بارآوری درخت به یک نظام در آورده باشیم.